در کنار مهرهای باستانی، اوراق تاریخی، کاشی‌ها، سکه‌ها، پرچم‌ها، دیوارنگاره‌ها و نقاشی‌هایی که طرح‌های شیر و خورشید را در خود دارند، عقدنامه‌های یهودیان اصفهان نیز از دیگر آثار تاریخی و فرهنگی ایران است که در طول تاریخ این نشان را بر فراز خود جای دادند. اما شیر و خورشید چه نسبتی با یهودیان اصفهان دارد؟ شیر و خورشید یکی از کهن‌ترین نمادهای ایرانی است. نمادی که ریشه در شناخت ایرانیان باستان از نظام اخترشناسی و گاه شماری طبیعی دارد. در این دیدگاه که بر تصویرسازی از صورتهای فلکی استوار بود، ورود خورشید به برج شیر اوج گرما و روشنایی سال را نشان می‌داد، یعنی میانه تابستان. در این گاه شماری شیر نماد فصل گرما و گاو نماد فصل سرما بود. به همین دلیل تصویر غلبه شیر بر گاو که نمونه‌هایی از آن را در نقش برجسته‌های تخت جمشید می‌بینیم، نمادی از پایان زمستان و آغاز زندگی دوباره طبیعت بود. این نماد بعدها با باورهای دینی و اسطوره‌ای ایرانیان پیوند خورد و وارد لایه‌های عمیق‌تر فرهنگ ایرانی شد. در آیین‌های کهن ایرانی، ایزد مهر یا میترا جایگاه ویژه‌ای داشت. ایزدی مرتبط با نور، راستی، پیمان و جنگاوری. یکی از نمونه‌های مهم تصویر مهر در ایران، سنگنگاره طاق بستان در کرمانشاه است که پیوند ایزد مهر و خورشید را به خوبی نشان می‌دهد. در باورهای مهری، خورشید تجلی و تجسم ایزد مهر بود و شیر نماد زمینی او. در میترائیسم که فرم رومی آیین مهر بود، میترا در هیبت مردی جنگاور با کلاه فریگی که کلاهی ایرانی بود، در حال راندن عرابه خورشید به تصویر کشیده شده است. در اینجاست که میترا با کشتن گاو نخست آفریده حیات را در جهان جاری می کند. یعنی همان عنصر ایرانی غلبه شیر بر گاو، رفتن زمستان و آغاز فصل گرما و تپش زمین. در بسیاری از تمدن‌های باستانی غرب آسیا، خورشید در شمایل خداوندی به نام شمش پرستش می‌شد و شیر نیز اغلب با قدرت خورشیدی پیوند داشت. اما در سنت یهودی پرستش شمش به صراحت منع شده است. همزمان خورشید و نور در عرفان یهودی جایگاه ویژه‌ای یافت و گاه نقش راهنما در کسب معرفت خداوند را ایفا می‌کرد. همچنین شیر در فرهنگ یهودی معنای خاص و برجسته‌ای دارد که برای توضیح آن باید به یکی از مهمترین فرازها در تاریخ یهود و کتاب مقدس بازگردیم. لحظه‌ای که یعقوب در واپسین لحظات عمر در حال برکت بخشی به فرزندان خیش بود. فرزندانی که بعدها سرسلسله 12 قبیله اسرائیل شدند. یعقوب در این گفتار یک به یک پسران را می‌خواند و آنان را توصیف می‌کند و این بخشی از سخن او درباره یهوداست. یهودا شیری جوان است، از شکار برخاسته ای پسرم. او خم می شود و در کمین می نشیند چون شیر، چون ماده شیر، کیست که او را برخیزاند؟ از همین تصویر
شیر به نماد قبیله یهودا تبدیل شد. شیری در حال خیزش و آماده شکار. با گذر زمان و شکل‌گیری پادشاهی یهودا در سرزمین مقدس، شیر نماد این پادشاهی و بعدها نماد شهر اورشلیم شد. پس از آزادی تبعیدیان بابل توسط کوروش بزرگ، گروهی از یهودیان در ایران ساکن شدند و بخش عمده‌ای از آنان در جستجوی زمینی با آب و هوایی شبیه اورشلیم به منطقه اصفهان رسیدند و شهر و جامعه‌ای ساختند که آن را به یاد آن پادشاهی از دست رفته شهر یهودا نامیدند. در طول قرنها یهودیان ایران نه فقط به عنوان یک جامعه مذهبی، بلکه به عنوان بخشی از فرهنگ ایرانی زندگی کردند و در کنار دیگر ایرانیان در آیین‌ها، سنت‌ها و نمادهای فرهنگی مشترک سهیم شدند. در این بستر فرهنگی است که نماد شیر و خورشید وارد زندگی روزمره یهودیان ایران شد، نه به عنوان نماد دینی یهودیت، بلکه به عنوان یک نماد فرهنگی ایرانی که یهودیان ایران نیز می توانستند خود را از دریچه آن ببینند. نقش بستن این نماد بر روی عقدنامه‌های یهودیان ایران و به ویژه اصفهان همزمان باورهای اسطوره‌ای، فرهنگی و هویتی تاریخی را بازتاب می‌دهد. نمادی که هم به دلیل ویژگی‌های اخترشناسی، نشان طالع سعد و بخت نیکوست و هم از نظر یهودیان ایران بازنمای همزیستی چند هزار ساله یهودیان در کنار دیگر ایرانیان است. نشان شیر و خورشید یک نشان ملی است، هم از این جهت که حامل عناصر فرهنگی تاریخی کهنی است که از مسیر داد و دهش‌های علمی فرهنگی اقوام این سرزمین در جهان باستان شکل گرفته است و هم از این جهت که امروز تمام ایرانیان با هر باور و خاستگاهی می توانند خود را به عنوان جزئی از ملت ایران در آینه این نماد ببینند.